Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج خود را از طریق International Islamic Research Center استودیو آغاز میکنیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. الله آن ذاتی است که آفریده برای شما آنچه در روی زمین است جمیعا به تمامه. ثم استوى إلى السماء. هو الذي الله آن ذاتی است که خلق لکم آفریده برای شما ما فی الارض جمیعا آنچه در روی زمین است، هر آنچه که در روی زمین است برای انسانها آفریده است. ثم استوى إلى السماء. بعد از آفریدن آن اشیاهایی که در روی زمین است، بعد از پیدا کردن اینها الله رب العالمین به طرف آسمانها قصد کرد. فسواهن سبع سماوات. پس برابر نمود، برابر ساخت، آفرید هفت آسمان. بعد از قصد کردن، استوا شدن طرف آسمان و هفت آسمان را آفرید. و هو بكل شيء علیم. الله بر هر چیز علم داناست. الله هر چیز را می داند. احاطه خداوند به تمام اشیا با اعتبار علم و قدرت می باشد. الله رب العالمین
به اعتبار خلقیت برای انسان مبدأ پیدایش انسان را که رابطه به ذات خود انسان است، در آیت گذشته کیف تکفرون بالله ذکر نمود که ای انسان تو چگونه به خدایت به الله یکتا و واحد انکار میکنی. چنانچه تفسیر این در سورت حامیم سجده اینکم لتکفرون بالله، در سورت حامیم سجده این آیت مبارکه وارد شده است. آیا شما به الله کفران میکنید، انکار میکنید، از خدایتان انکار میکنید، از اله و معبود یکتایتان انکار میکنید؟ بعد از انعامات و احساناتی که ربط و تعلقشون به وجود انسان داشت، الله رب العالمین به دیگر احساناتی که غیر از ذات انسان می باشد، به خاطر منفیت انسان می باشند و انسان تمام زیست، زندگی، خورد و نوش، تمام حرکات و سکنات انسان بدون این اشیاءها نمی باشد. الله رب العالمین نعمت کاملش برای انسان به طور وافر و بسیار اعلان کرده است که هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا. انسان به الله واحد لا شریک چی تو کفران میکنی و انکار میکنی؟ الله آن ذاتی است که آن چیزی که در روی زمین دیده می شود همگان را الله آفریده است و این تمام اشیاءها را برای منفعیت انسان آفریده است، برای فایده انسان آفریده است. هو الذی خلق لكم ما فی الارض جمیعا. تمام اشیاءها، انعامات، خورد و نوش، میوه‌جات، سبزیجات، غلجات، دریاها، سمندرها، درختات و نباتاتی که در روی زمین وجود دارند همگان را الله آفریده است برای منفیت و فایده انسان. آن چیزی که در روی زمین دیده می شود انسان فایده می گیرد، بهره آور می شود، زیست زندگانی خود را می گذراند. آن همه اشیاءها را الله آفریده است. اگر انسان به خلقیت ذاتش فکر نمی کند، آن چیزی را که الله رب العالمین به قدرت کاملش انسان را به وجود آورده است فکر نمی کند، از آن فراموش نسیان می باشد، باید آن اشیاءهایی که به واسطه آنها زندگی خود را به پیش می برد، بهره آور می شود، فایده می گیرد، آن اشیاءها را، آن انعامات را باید در متعلق آنها جستجو کند، تفکر کند، نظراندازی کند، ببیند، فکر و هوش خود را در کار بیندازد که آیا این انعامات، این اشیاءهایی که من خورد و نوش میکنم، در زندگیم استعمال میکنم، به خاطر منفیت روزگار من هستند، آیا اینها از کجا آمدن؟ اینها را کی آفریده است؟ از کدام طور، به چی طور آمدن؟ وجودشان
آیا اینها رو کدام شخص از کجا ارسال کرده، روان کرده؟ انسان اگر عقل سلیم خود را در کار بیندازد، فکر کند، یقینا برای انسان معلوم می شود که این همه نعمتها از طرف خداوند می باشند. الله رب العالمین برای انسان یاد آور شده است ما فی الارض جمیعا، این تمام اشیاءهایی که در روی زمین مشاهده میکنی ای انسان، میبینی این همه را من آفریدم. الله برای انسان میگوید ای انسان، این تمام اشیاءها را برای تو انسان آفریدم. اولا خلقیتی تو را به وجود آوردم، زندگی دادم، جوانی دادم، حسن صورت دادم، اعضای سالم دادم برایت. بعد از این اشیاءها به خاطر استفاده تو، چرا بدون اینها تو نمیتونی که تو زندگی کنی. بدون آب، بدون خورد و نوش، بدون محل سکون، استراحت و خواب، ای انسان تو نمیتونی که زندگی کنی. به خاطر زندگانی تو، به خاطر آرایش زیست زندگیت، من آنچه که در روی زمین دیده می شوند از آنها بهره‌آور می شوی ای انسان، برای تو آفریدم. در سورت حامیم سجده الله رب العالمین ارشاد می فرماید قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. بگو ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم، أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين، آیا شما انکار میکنید با آن ذاتی که زمین را آفریده است در 2 روز؟ آیا شما با آن ذاتی که زمین را در 2 روز آفریده است انکار میکنید؟ و تجعلون له اندادا، برای آن شریک مقرر میکنید؟ انسان وجودی تو در دنیا وجود نداشت، وجودی تو را از عدم نیستی به هستی در آورد. و تمام اشیایی که در روی زمین است الله رب العالمین در 2 روز آفریده است به خاطر منفیتی تو ای انسان، و تو به خالقت، به مربیت، به رازقت، به آن ذاتی که تو را آفریده است همه اشیاهای روی زمین را آفریده است، آسمانها را آفریده است، آنچه در روی زمین دیده می شود این تمام اشیاها را برای منفعت تو انسان آفریده است. آیا تو به خالق یکتات انکار میکنی و به مقابل آن همراه آن مخلوقش را شریک می سازی؟ آن الهی که در ذات صفاتش وحده لا شریک می باشد، آیا غیر را شریک او می سازی؟ آیا عقل سلیم در کار، عقل سلیم خود را در کار نمی اندازی؟ فکر نمی کنی که خالق من، مربی من، آن الله وحده لا شریک مرا آفریده است و این تمام انعامات را برای من نوازیده است، انعام کرده است، عطا فرموده است، ما با او چگونه انکار کنم؟ باید انسان
عقل سلیم خود را در کار بیندازد، فکر کند، هوش خود را بجا بیارد به خالق یکتاش که ذات وحده لا شریک است، غیر را شریک نسازد. فریاد خود را نزد آن خالق، آن مالک رزاق باید که آواز بلند کند، فریاد رسی کند. چرا که آن اشخاصها علاوه از ذات خداوند مخلوقات را که شریک خداوند ساختند می سازند، از دست آنها، از توانای آنها کدام چیزی صادر نمی شود، آنها اختیار ندارند. لہذا انکار شما به خداوند و همراه خداوند شریک ساختن، این بسیار ظلم است. این ظلمی است که انسان به نفس خود میکند. با وحدانیت خداوند کدام ضربه، کدام نقصان وارد نمی شود. اگر ضربه و نقصان وارد می شود برای امین اشخاص، برای امین شخصی که به خلقیتش فکر نکرد، به انعامات انسانات روی زمین که برای منفعت انسان می باشند فکر نکرد، همراه خداوند غیر را شریک ساخته، باید فکر کند، باید عقل سلیم خود را در کار بیندازد تا که زندگی دنیا و آخرتش پر منفعت بده باشد، نه اینکه در دنیا هم خار ذلیل شود و در آخرت هم خار ذلیل شود. در جز آیات مبارکه ارشاد فرمود ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات. الله رب العالمین در این آیت مبارکه ارشاد فرموده آنچه که در روی زمین است برای انسان ما آفریدم. بعد از پیدایش زمین الله قصد کرد به آسمان، از سما فوق یک دیگر 7 آسمان را آفریده، 7 آسمان را آفریده. در بعض آیاتها دیده می شود که در ظاهری آیات معلوم می شود که اولا آسمان ها را آفریده، بعدا زمین را. لیکن در سورت نازعات الله رب العالمین ارشاد فرموده والارض بعد ذلك دحاها، بعد از پیدایش آسمان ها زمین را هموار کرده. الله رب العالمین اول زمین را پیدا کرد، بعدا آسمان ها را پیدا کرد، بعد از 7 طبقه آسمان باز زمین را دوباره هموار ساخت. در سورت آل عمران و در سورت انبیاء الله رب العالمین ارشاد فرمودند، ارشاد خداوندی است کانتا رتقا ففتقناهما. زمین و آسمان اولا یکجا بودند، یکجا بودند من حیث یک دوخ هوا بخاراتی که از آب بالا میشن. این دو زمانی که یک جا بودن، این دو را علایده کرد. و دوسر سورت آل عمران ارشاد می فرماید ائتیا طوعا او کرها. الله رب العالمین برای زمین و آسمان گفت شما با خوشی یا ناخوشی بیایید. زمین گفت زمین جور شو، آسمان گفت آسمان جور شو. زمین و آسمان گفتن که ما با خوشی می آییم، ما با خوشی می آییم، برای ما طاقت نیست که ما سرکشی کنیم. لہذا الله رب العالمین اول زمین را آفرید، بعد از آفریدن زمین
الله رب العالمین قصد کرد به طرف آسمان ها، 7 آسمان مکمل کرد، تمام چوکیدار پیردار فرشتگان را به قدر ضرورت پیدا کرد، مسلط کرد. آسمان دنیا را ستاره ها مزین کرد و این ستارگانی که ما میبینیم اینها چوکیدار آسمان میباشند، خوبصورتی آسمان دنیا میباشند و محافظ میباشند. بعضی اوقات بعضی ستارگان یکدم غایب میشوند، فکری معمیز که پیسل شدن یا افتیدن، لیکن در حقیقت آنها نفتیدن. آنها من حیث شعله، زمانی که شیاطین میخوان که اوپر بروند، شیاطین جن، الله رب العالمین اینها را من حیث چوکیدار محافظ قرار داده. جنیات زمان میخوان اوپر بروند، ستاره در دنبال ازا من حیث تیر آتش زده اونها را از بین میبره، اونها بالا رفتن نمیتونن. چرا که در زمان جاهلیت شیاطین جن یکی با بالای دیگر همچنین بالا شده با آسمان اول میرفتن، گوش میانداختن کدام وحی که میشد از طرف خداوند به فرشتگان. آنها به دزدی امو وحی یک سخن را گفته و فوراً پایین میشدن با امو کلانه های جادوگری که در دنیا زمین وجود داشتند پیش آنها آمده، برایشان میگفتن که امروز الله در فلان شهر فلان حکم جاری میکنه، به طور مثال باران است. آن جادوگرها یک کلمه راست را، دزدیدگی را به دیگر مردم اعلان میکردن که امروز در فلان شهر باران میشود. هزارها غلط دروغ امراش استعمال میکردن. یک کلمه از آنها دارای صداقت بود، مردم با امو کلمه درست صداقت که اینها دزدی کرده بودند فریفته میشدند، قول کاهن ساحر جادوگر را برحق میدانستند، گرویده آنها میشدند. این زمان جاهلیت بود قبل از طلوع رسالت. زمانی که طلوع رسالت شد این شیاطین از رفتن به آسمانها منع شدند، چرا که ستارگان را الله رب العالمین من حیث رجم و خوبصورتی آسمان دنیا و محافظتی مقرر کرد. بعد از پیدایش 7 آسمان الله رب العالمین زمین را هموار کرد. زمین اول که پیدا کرد الله رب العالمین این زمین حرکت میکرد. زمانی که حرکت میکرد بامو مثل خلقت اولیش انسان که زندگی ناممکن بود. الله رب العالمین والجبال ارساها ارشاد فرموده که من در روی زمین کوها را میخ زدیم تا که زمین از حرکتش باز بیاید، ایستاد شود، تا که بندگان من پرسکون روزگار خود را بسر ببرند. لہذا از قرآن کریم اور ظاهری الفاظ سورت نازعات این است که اولا زمین را آفریده، بعد از پیدایش زمین الله 7 آسمان را آفریده و همچنین زمین بعد از پیدایش آسمان ها هموار نموده. در سورت حامیم سجده الله رب العالمین ارشاد فرموده که ما در 2 روز زمین را پیدا کردم، در 2 روز زمین را پیدا کردم. در روزی یکشنبه، دوشنبه، آنچه که در روی زمین است الله رب العالمین زمین را در 2 روز، روز شنبه در احادیث میاد روزی یکشنبه، دوشنبه و در روزی سه شنبه و چهارشنبه آن چیزی که در زمین اشیا هاست، درخت از نباتات، دریا، چشمه هاست، دیگر اقسام های انعامات، میوجات است، الله رب العالمین آفریده است. 4 روز شد و در روز پنجشنبه و جمعه انسانها را، دیگر مخلوقاتش الله آفریده است. جمعه را جمعه چرا گفته می شد؟ به خاطر این که در روز جمعه مخلوقات جمع شدن
از این لحاظ این را جمعه گفته می شود. تمام مخلوقات اولا آفریده شدند و انسان را در روز جمعه بعد از عصر الله رب العالمین آفریده. تقریبا در 6 روز زمین الله رب العالمین این کائنات را آفریده است، در 6 روز. چنانچه در سورتی حامیم سجده تفصیلا ذکر شده است. این اشاره به طرف قدرت خداوند است. الله خالقی است که به لفظ کن گفته تمام کائنات را به وجود می آرد و به لفظ فیکون کن بگوید فیکون هر چیز ایجاد می شود. لیکن این اشاره به این است که الله رب العالمین برای بندگانش یک اصول ترتیب قائم کرده است که اگر انسان بخواهد که کدام کار را بکند عجلت و جلدی زود نکند، در او بسیار صبر و استقامت تحمل را اختیار کند. و هو بكل شیء علیم. الله به هر چیز عالم می باشد. الله به هر چیز عالم می باشد. در دنیا هیچ چیز نیست که از علم خداوند خارج باشد. این کوتاهی ذهن ما، قاصری ذهن ما می باشد، قاصری علم ما می باشد، کوتاهی از علم ما می باشد. بسیار کارهای را ما به ذهن خود، به علم ناقص خود انجام میتیم، بسیار نافرمانه های را ما انجام میتیم، اما در ذهن ما این سخن نمی آید که ما فکر کنیم که این گناه را که ما میکنم، این نافرمانی را که ما میکنم، مرا خالق میبینه. مرا آن خالقی که پیدا کرده است هر چیز را به فرمان ما، به اختیار ما گذاشته است. من منفعت بهره‌ور میشم، فایده میگیرم، خورد و نوش میکنم. باید که انسان در این اثنا با علم خداوند، با قدرت خداوند پی ببرد، منکر نشود، غفلت را اختیار نکند، آگاهی داشته باشد که آن خالق یکتا هر افعال مرا ظاهرا باشد، باطنا باشد، شب باشد یا روز باشد، خلوت بده باشد، جلوت بده باشد، در تای زمین بده باشد، در هر گوشه و کناری که انسان غلطی میکند، نافرمانی از خالقش میکند، برای انسان باید علم باشد، بفهمد که خالق مرا میبینه، علم آن به هر چیز محیط است. اگر در ذهنش این مسئله، این فکر به وجود بیاید، یقینا انسان گناه نمیکند، یقینا انسان نافرمانی خدایش را نمیکند، یقینا انسان هر قدر در سرپوش بده باشد، تیخانه ها بده باشد، به خلوت بده باشد، او گناه نمیکند. چرا؟ برایش معلوم است که خالق من آن ذاتی که مرا آفریده است، علم از او به افعال ظاهری باطینی ما بررسی میکنه، مرا میبینه، با خبر است. باید که این خواب غفلت را انسان دور کند، نافرمانی خدایش را نکند، حکم آن را اولا فهمیده عمل کند. این انسان یک جسدی است که یک شی است که وقتی که فایده برش میسر شود انسان بیهوش می شود، بیهوش و اینا مست می شود. الا ماشاءالله زمانی که تنگ دستی آمد، مجبوری آمد، انسان فوراً خدایش را بزاری و قطار گریه و زاری کرده
نزد خداوند اظهار میکند، دستهایش را پیش میکند: الله ببخش، الله معاف کن، الله عفو درگذر بفرما، الله این مصیبت را دور بساز، الله این بیماری را دور بساز. لیکن زمانی که مصیبت، غم، بیماری دور شد، انسان باز فراموش میکند، در طاق نسیان میاندازد، باز مستی پیش روش میآید، چرا که شیطان دشمن ازلیش است، دشمن انسان است، دشمن بابایش تیر شده است، لہذا باز مست می شود، انعامات احسانات خلقت خود را پیش رو گرفت نمیگیرد، لہذا نافرمانی خالقش را میکند. باید که ما در هر حالت از خدایمان بترسیم، از اله وحده لا شریک بترسیم، خوف آن ذات را در دل داشته باشیم، در هر حالت و کیفیتی که بوده باشد، تنها باشیم یا در اجتماع بوده باشیم، باید که ما از الله، از خالقمان بترسیم، خوف را برای آن را در دلمان جای بدیم و از انعامات ناکفرانی نکنیم، چرا که ما را می‌بیند، علم آن محیط است، علم آن به هر چیز بررسی میکند. أقول قول هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.